مبارک باشه آقا مسعود. شیرینی گرفتی؟ شکرم داداشم، خیلی نوکرم. خدمتشم. دست شما نرم. باز کن، منم داداش خوشگله. باز کن. باز کن. سلام داداش. سلام. شیرینی چی میگه؟ امانت دیگه. ای داماد چی؟ بدبخت اون کسی که میخوام زنت بشه. خیلی هم خداش باشه. ننه کجایه؟ برو خودت پیداش کن. باشه. ننه؟ آی ننه. ننه؟ آی ننه. جانم مادر. کجایی؟ بفرمایید. بیا که یه خبر خوش دارو بده. بیا. ای مادر پاد بخانه برسه بعدش دقت پر حرفه کو ما خبر خوش داریم بری تو برو داداش به واسه تو عوض کو بیا مردی من گرسنگی غذا رو نگاه کن سرد شد. ای خدا هیچ لباسی پوشیدی بشنگه ننه؟ قشنگه کجا میخوای بری باز خبر سربازی کی ده نه مادر جان، میخوام برم جنگ. میخوام برم سوریه. از کشور و ناموسم دفاع مادر کنم. جان این دقت کنه میشناسی هر روز یه مسخره بازی فیلم جدید درست میکنه. امشب میخواد فردا یادش میره. نه آبجی گلم، نه خیلی من. این دفعه دیگه واقعیه. 3-4 ساعت دیگه بیشتر مهمون شما نیستم من. جدی میگی؟ آره دیگه. یعنی چی حرفت داداش؟ من مامان امروز رفتیم برات خواستگاری هماهنگ کردیم با تو بریم. اینو نمیدونی ما جز تو کسی رو نداریم؟ اولا که خواهر گلم تو خدا رو داری. دوم از اینکه ما باید برو من کشورم از ناموسم دفاع کنم. اگه خدا نگده یک مو از سر تو اون کم بشه، ما هیچ وقت خود رو نمیبخشم. پسر جان مادر جان، ما 30 سال خدا هم گردون بدون رضایت شما جان نرفتم. تو رو قرآن این دفعه دیگه رضایت بده، ما برام با دل خوش برم اونجا.
امیر حساب کنید. ايوه خيالي. امیر این کجا رفته؟ یا ابوالفضل نزدیکم. علی رضا فرمانده رو بده. علی رضا فرمانده رو بده. آره مساجی یا دیدم امیر امیشن نبرن. امیر علی رضا کسی بده بگونی رو کمکی ببرسن. فرمان نداری حاجی نیرو کمکی. امیر از دست کنی فقط من رفتی کنی ما نگه چه بده این دست علی رضا شرافی سنگر کمکی برسن. علی جان باشه داداش باشه بهتر میشه داداش. الان نیرو کمکی میرسه داداش. باشه چیزی نیستش. باشه داداش. فقط یه قولی بهم میدی؟ جان داداش بگو. نظر پایش کن از این بی‌ناموسا به حرم به حضرت برو. همین قسم میخورن سرم بره حرفم نمیره. نمیذارم این حرومزاده یه قدر از این جلوتر بیاد. علی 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 همه نیروها شهید شدن. همه شهید شدن. الله لا قتلكم. داداش سلام ما رو با عبدالله برسون. اجلس بنات إيران جنودك الأربعة. از کشورمون حاج قاسم سلیمانی خیلی داریم. ست هنگک تهران مال ماست. تمام زناتونم به اسیری میبریم. تا حالا که مثل سگ کشتیمتون. آقای زنده بخونید بعد آینده نگری کنید. حرومزاده ها دم خانوادم فدای کاشی حرم حضرت زینب.
بهار آمد دلم تنگه هوا سرده دوارم خدا عیدم از آشل باز دوارم مماندم داغ ای درد که همیشه میمانه تو چشم مثل شیشه خدا هوا سرده چه سوزی داره ای بان جگر سوزه زبان توزه خدا ای داد و بیدان دلم تنگه هوا سرده چه سوزی داره ای بان لورستانم چه غم داره خدا ای داد و بیدان الله اکبر الله اکبر اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان محمد رسول الله اشهد ان محمد رسول الله اشهد ان علی ولی الله رقص جولان بر سر میدان کنند رقص اندر خون خود مردان کنند چون جهان از دست خود دستی زنند چون رهند از نفس خود رقصی کنند خوش وقتی یه عاشق وقتی به اربابش میره به اذن زهرا مقطع ازان میشه پس میگیره کی گفته مرده الان زمین مرده اگه شهید میمیره اش یعنی زربان حرم اسم مرتضی علی توی ازان حرم به نماز عاشقان حرم بدی میشنم با مدافعان حرم بدی میشنم با مدافعان حرم سرباز پادگان حرم سید و شهدای مدافعان حرم پیش زینبی به جان حرم سید و شهدای مدافعان حرم سید و شهدای یکس یادم هست سلامه بیدست پای روزه میرم شنبه تا سوال برات ذکر یا اول فصل میگیرم تو رو به عشقام بگو به بابا که واسش میمیرم که واسش یعنی که وفا بکنم تو همون علاق دستم ها جدا بکنم تن زخمی ما نگاه بکنم تابوتم رو رایی کر و بلا بکنم تابوتم رو رایی کر و بلا بکنم آخ لباس پاره تن غم داره واسه داغ مادر چی از تو مونده چه روزه‌ای خونده برام